خدایا جون پادشاهی تو را. یه شعری میخونن. یک دانه سپن دار یک دانه سپن میشود نبی سپن زهر گزن چشم بر خرا. سلام علیکم. الهی من دورت بگردم. دلت تنگ شد؟ چند سالتونه؟ 104 سال. خانم دیگه خانومای همسایه خانومای روستا هستن دیگه. بله بله. قدیمی مال بابام بوده. آقا چه درخت توت زیبایی جلوی خونه شماست. خسته نباشید. قربان شما خسته نباشید. چند سالشه خانم گفتی؟ 120 سال سنش. 120 سالشون. احمد شاه به خاطر میام یه مجل زنو کلاکی. احمد شاه قاجار. بله. همسایه زیبای ما اومدن. بفرمایید بریم اینجا. بیا. ای جان تمام خوشگلا جمع. بفرمایید. نه بابا عشق شمایی. آفرین. انار بر روی گوشت داغ خوبه، نمزد بازی میان با خوبه. خوبی اینجا کجاست قربان؟ جان؟ اینجا کجاست؟ نرم. بله. آها نرم نیست نه؟ نرم یعنی نرم. نه تشریف بیارید. دست شما در نکنه. خوش آمدید. نه من گفتم تلفظ درستش خوش آمدید. فکر کنم نرم بود. این درخت چناره آره؟ بله چناره. این چقدر قدمت داره؟ این 100 سال داره بیشتر. 100 سال داره. بعد مردم اینجا بیشتر به چه کاری مشغولن؟ کشاورزی و دامداری. کشاورزیش چیه؟ کشاورزی و دامداری دیگه. نه میدونم کشاورزی چیه؟ گندم، جو، زعفران، بیشتر زعفرانه. زعفرون. سلام خوبی؟ حالت خوبه؟ خانم استرقم داریم اینجا؟ کی؟ استرقم؟ اسپرغم. خانم اسپرغم دیار نره. کجا میتونم ببینم؟ پایینن میخواد بریم اونجا؟ آره دهیاریشون پایینه؟ بله منم میام خدمت. خواهش میکنم بفهمه. واجد شما. در خدمت شما هستم. پاسدار شما از محبت شما از اینکه زحمت بکشید خدمتگزار خوبی هستین برای مملکت. خب بله. نرم. نرم. به چه معنی نرم؟ بچه نرم بالا ما بچه همین روستایی. نه معنیش چیه؟ نرم یعنی به معنی چیزه. تشریف بیارید. نریم. یعنی دقیق نمیدونم معنیش. بله. چیه؟ شما ساکن همین روستا هستین؟ جان؟ ساکن همین روستا هستین؟ ساکن همین روستا هستیم بله. شما خانومه؟ من خانم اسپرغم دهیار روستا. آها دهیار روستا هست. شما خوبید خانوم؟ حال شما خوبه؟ شما خوبی قربان؟ قربان شما سلامت. آقای نادری شورا. بله آقای نادری. خوب هستین جناب نادری؟ حال شما خوبه ان شاء الله. سلامت باشید. روستا آها این صدا رو داره. خوبه خدا رو شکر. صدا خروس رو داره. درخت توت داریم؟ بله توت. حال شما خوبه؟ شما خوب هستین؟ خوبید ان شاء الله. خیلی ممنون خواهشون. شما خوب هستین؟ این درخت توت دیگه مال روستاست دیگه مال شما. بله نه مال روستا. منزل اینجاست؟ بله در خدمت باشید. سلامت باشین. بفرمایید. قربون شما. اگه سفری چه یادره. سلام آقا خوبه؟ خوب هست سالمه؟ سلام آقا خوبه؟ سالمه؟ خیلی ممنون. همینجا زندگی می‌کنی؟ بله.
هم مشهد هم اینجا. شما مشهد بودید که بله بعد برگشتید روستا. بله بله. چرا روستا خوبه برگشتید؟ بله روستا آب و هواش خوبه. حالا درآمد که نداره آب و هوا خوبی داره. از امکانات اینجا فقط نونوایی نداره. نونوایی مغازه اینا نداره. نه همه چیز هست. باز به روستای مذهبی بره نون از اونجا بره بگیر. بله کسی نیست. مادر خانم نون پزه که بنده خدا پیرش بدن دیگه نمیتونن دیگه. مادر خانم بهتون نمیده؟ چرا نون میده؟ چی نده؟ همه امروز پخته نون داده به ما. زمین و پایین همه وله به خاطر که آب نیست. آب کشاورزی کم. جان اینجا زعفرون میکنن، گندم میکنن، جو میکنن. دست شما در خواهشونه ما در خدمت هستیم. سلام. خب خانم دهیار خوبی؟ اینجا الان کجاست ما اومدیم خانم دهیار؟ خونه مادر هستن. اینجا میخوام خمیر کنن الان. به به بفرمایید. گلیم بافیه. آها این گلیم بافیه. چقدر زیبا. این الان میان شروع میکنن بفرمایید. سلام. حال شما خوبه؟ خوبی؟ سلامتی انشالله. شما مادر ایشون هستین؟ بله. به بسیار عالی. کجا میری؟ بیا تو خونه خودته. سلام. درود بر شما. به چه کارهای خوبی دارید میکنید؟ چی کار داری میکنی؟ خمیر درست کنی. علی این آرد گندمه. خالی اون چیه؟ آب چرا رنگیه؟ اینا یکم زعفرونه. آها. زرچوبه و زعفرون و روغن. بفهمید مشهور شید. این نون محلیه که ما خودمون درست میکنیم. اسمش چیه خانم دهیار؟ چی بهش میگن؟ نون محلی. تنوری خانگی. با آتیش درست میکنیم. آردش سبوس داره؟ بله آرد سبوس داره. آرد سمی که با ما میدن با یه مقدار آرد به حساب گندم محلی خودمون با هم قاطی میکنیم با هم. بفهم باش خانم. شما دیگه گفتیم امروز که شما میان چند تا نون تازه بپزیم که مزه‌شو بچشیم ببینیم. دست شما درد نکنه. بله خب رئیس دستور دادن که زعفرون کمه. نه بعضیش دیگه میگن که رنگش باید. خب اینجا دیگه خواستگاه زعفرونه دیگه. زعفرون پرپیمون میاد دیگه. بفهمید یه اسفند 130 دونه اسفند رفته پشت کو رفته اسفند. اینو میخونن؟ یه شعری میخونن. یک دانه سپند دار یک دانه سپند میشود نبی سپند زهر گزن چشم بر خراب سپند است به نجات بر قبه پنور محمد صلوات. بسیار عالی. معمولا تو سپند دود کردن این سری شعرها و چیزا رو میخونن. دوباره زعفرون اضافه کردیم. بله زعفرونش گفتن کمش. آقا این نون که قیمتش نمیشه داد که اینقدر زعفرون داره. این خانوم هم از همسایه ها هستن دیگه. خوبید خانوم؟ حال شما خوبه؟ خسته نباشید. اون کارگاه گلیم بافی مالشون. کارگاه گلیم بافی داریم. بعد بریم گلیم هم ببافیم. دیگه اونجایه. باشه میریم. از چند سالگی نون میپزی؟ 15 سالگی. 15 سالتون بود ازدواج کردین؟ سلامت انشالله. همسر دقیقه حیات هم؟ نه. روشون شاد باشه. خب ما الان رسیدیم به مرحله این که دیگه کم کم آماده شد دیگه. بعد الان میذارین که یه خود ور بیاد. نیم ساعت باید بمونه تو جای گرم باید بمونه. بسیار عالی.
خب میگفتیم شما آقای مسعودی گفتیم؟ بله غلام رضا مسعودی. آقای مسعودی اهل همین روستا هستین؟ بله اهل همین روستا هستین؟ بله بازنشسته شدین دیگه، کشاورزی میکنین؟ بله. بهداری. کجا؟ بهداری. بهداری. بازنشسته بهداری. اون موقع میگفتم بهداری در مونگاه رو. آره. آمپول میزدی یا؟ بله. آمپول خوب میزدی یا بد میزدی؟ نه بعضیا معروفن دیگه تو این شهر کوچیکا میگن که آمپول داری فقط پیش آقای مسعودی، بعد میگن که ببین آمپول داشته باشی ولی آقای مسعودی نزنی یا خوب نمیزنه یا بد میزنه. بس راضی بودن از شما. شما ماشاءالله خوشرو و خنده‌رو و آقای نادری هم آقای نادری هم کار پرستانی بله. پرستاری هم بسیار عالی. اینجا روستای نرم، یکی از روستاهای شهرستان سرایان بخش آینس که یکی از زیبایی های روستا اینه که دشت و کوه و دره همه با هم یه جوری تلاقی دارن که شما الان اگه مشاهده کنین اینجا این درهش رو مشاهده میکنین از دو طرف، یعنی کلا روستا معاصره شده با همین دره ها. بله. که مثلا موقع زلزله یا سیل اینا خسارتش به روستا خیلی ناچیزه، چون دره ها عمق دره ها زیاده، اون موج و اون سیلابی که بخواد بیاد رو جلوش میگیره. یعنی این دره مثل خندق دور روستا رو گرفته. آره الان میریم اینجا مفاین بگیریم بعد بریم که خونه این گفتین اسمش چیه؟ کبلایی؟ میریم خونه کلوخ حسن. ایشون کیان؟ عرض کنم خدمت شما که یکی از اهالی هستن که خب در حال یکی هم از لحاظ ذهنی یکی هم عقب افتاده تر هستش، ولی خب خیلی روحیه لطیفی داره. بسیار عالی. بریم ببینیمش. ارادت خاصی هم همه اهالی بریم ببینیم. خدمتش داره. بفرمایید. کلوخ حسین بیا. این به خاطر اینکه تنهایی همیشه دیگه سعی میکنه که در همیشه بسته باشه. یا الله مولا کلوخ حسین. سلام. چه میکنی مولا حسین؟ خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ اینو بیامده ایجا تو بینن و مولا کلوخ حسین. بریم داخل؟ بریم تا حیاطت یکم بشینیم. بریم تا حیاط شینم که چراغ بده. بریم. بفهمه. بیا. دست دارم بده اگه من بده. بیا. نه تعارف بیا ما میشناسی که ها؟ این شناخت شما رو. بله. اینجا دیگه بهش میگن بالایی به قول معروف. با صفایی. طبقه بالا که نگاه کنین مردی ها بهش میگن بالایی. این بالایی برای تابستون نشین بود؟ آره. خنک‌تر بشه. بله. بسیار زیبا. خدا قوت. خسته نباشی. سلام علیکم بهتون پرنس. حال شما خوبه؟ کجا منه؟ و؟ داری داره؟ خیلی. زبون خاصی داره اینجا؟ زبون خاصی نه دیگه، لهجه خودمون به قول معروف
الان ایشون میره به اداره دیگه. میره از کجا؟ اداره همون آبیاریه. آبیاری. آره. بله. استرخ هم نرم 2 استرخ داره. بعدی صحبت کنیم. بله. اولی که همین اول ورودی نرم که اومدیم یکی اونجا بود دیگه. بله. قناتش یه قنات هم اینجا بوده که خوش شده ولی خب در این حال استرخش الان استفاده میشه برای ذخیره آب. این آب بهش کلید از قنات میاد کم میشه. آره از قنات میاد. از اینجا هم دیگه روستا تموم میشه و دیگه مزارع کشاورزی روستا که بیشترش زعفرونه دیگه تا پایین شروع میشه. این سکوها رو بهش چی میگفتن؟ اینجا رو میگفتن پیرنشین. پیرنشین. بله پیرنشین. درسته؟ بله. خب پیرنشین که از قدیم درست میکردن و اینا که دیگه باز کسایی که سنشون بالاتر بوده آره پیرنشین بقول جای نشستن و آفتاب گرفتن و صحبت کردن. خب هسته سلامته. نه بده چادرش بهش بده. چه بکنه؟ خیلی چادرش زد. میگن این خانه قشنگه میگن بیا که فیلمبرداری کنه. چونو قصیه دارم شمی قصه رو خوریم. خانه کلنگیه. خونه پادشاهه. ایشون هم یکی از عالی بسیار خوب. سلام، خوبی مادر من؟ روستای نرم که حال شما خوبه؟ بد نیه. شوهرشون هم الان میرفتن آبیاری بکنن. خونه کلنگیه؟ چرا باغچه داری؟ با صفاست که اینجا. با صفا خیلی با صفاستی چون مگه ما غصه نخورد. اینجا رو بهش میگن صوفه. صوفه. آره صوفه. ایشون یکی از دامدارای به قول معروف روستا هستن که الان میبینین که قرقرو تو اونجا درست کردن. بیا مادر من این چیه؟ قرقرو درست کردی؟ بله. این چیه اینجا؟ قروت اونا قروتونش بالاست. اینو قروت. از ماس جوش مده. بعد از او که جوش مدم او مریضه اینو نشر بار منم و جوش مدم چنینو. آبایی که پس میده. بله. آبای شیر. بله. اونو قرقرو درست نه میکنه. آبایی که از ماس هست. از ماس. بله. اینا چی آویزون کردی؟ اونو دارده و اینا داروهای گیاهیه که داروهای از گیاهی. سطح همین روستا آره جمع‌آوری میشن دیگه که مثلا اگه کسی درد شکمی نمیدونم نفخی چیزی داشته باشن داروهای گیاهی که استفاده میشن آره. این مطبخشون رو میگم فیلم بگیریم. بله کلی هم کش قرقرو اون بر نگه داشتن. بله دامداره. نبرین اونجا میخوان حالا کشکار آوردن دم درک. انا میام. این مطبخشه. بله. خب مادرم اونا چیه تو اتاق گذاشتی؟ اونو کشک. کشکه. بله کشک معسی او که غروتون کرده از همینو بدنگی. از همینا. یعنی شما در واقع از اون شیر بله. چند تا محصول میگیرید؟ بله. ماست و قرقروت و کشک و بله. روغن و همه چیز شیراز و همه چیز. به بره برداره. دست شما در نکنه. نه. خودتون دامداری داری داره؟ دارم اون سالوم خیلی مدیشته محال کم داره. آره من یه دونه از اینا رو برم. اونم نه یک ساعت پیش بیاید. آقای همین صفا و صمیمیت هم باز پیدا نمیشه. آره میخواین از دشتش به قول معروف آره بریم. آبیان که هست این همش زعفرونه دیگه. آره نه همه زمینای زعفرون. آره. زعفرون رو کی در واقع عمل میاد کی میکارن کی عمل میاد؟ زعفرون رو دیگه اول مهر آبان مهر و آبان آبگیری میشه به قول معروف آب میدن بهش. بله. بعد دیگه بعد یک ماه هم دیگه گلش در میاد. گلش در میاد. آره.
روستای خوبیش اینه که احتیاج به هماهنگی قبلی نداره، یعنی اگه باشن آره در کوفته بشه باز میشه. برای چی اومدین حالا، برای چی اومدین، آره. برای چی هماهنگ نکردین. بله خب به هر حال روستا در واقع سازوکار خودشو داره دیگه. آره دیگه، اون صمیمیت و صفا و یک رنگیش. سلام علی سلیمی. سلام علیکم. حال شما؟ الحمدلله. خوب هستن؟ سلامت؟ خوش بگذره؟ الحمدلله. یالا سلام علیکم. حال شما خوب انشالله؟ آقای دوستان بیامده شما سلامت انشالله. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ شکر خدا. دعا میکنم. خدایا جون پادشاهی تو را، زما خدمت آید خدایی تو را. پناه و بلند است و پستی توی، همه چیز هست نیستی توی. تو که دانش آموز پاک، قلم روندن بر لب خاک. ز گرمی و سردی از خشک و تر، سرشتی به اندازه یکدیگر. سپردن به تو مایه خویش را، چو دانی حساب و کم و بیش را. خانم این چه کاریه میکنی الان شما؟ با جلک مریشو جلک یعنی که در واقع داری که قدیم با اینو مرشته نخ میریسی. کدوم مرشته از چرخ و از جلک قالی میده. بیمانی سولاخش گشاد شده بگرمه. همیشه دلتنگ کی هستی؟ دلتنگ بچه و یکگی. بچه‌تون؟ سلام علیکم، خیلی خوش آمدین. بفرمایید. به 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 به. همه رئیس رؤسا اومدن. این آقا نسیدی چی مگه شما مگه؟ سلام علیکم. ایشون هم یه رئیس ها. حال شما خوبه؟ سلام سلام، خیلی خوش آمدی. خدا قوت. سلامت انشالله. خواهش میکنم، سلامت باشین. اشکال نداره، سلامت باشین انشالله. بفرمایید، حالا میرسیم خدمت شما. الهی الهی الهی، من دورت بگردم، دلت تنگ شد؟ الهی الهی الهی. یه بار دیگه بخون. دلتنگیت خوندی یا؟ دلی تنگت بسیزه بر من زار، قریب و بیکسم اینجا گرفتار. قریب و بیکسم آشنا نمیشم، جبهای خود کشم یا ننگ بسیار. آفرین آفرین. به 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 به. یه لحظه دلتنگ شدی یا؟ همیشه دلتنگ. الان چی میبافی؟ ما گلیم. گلیم میبافی ها؟ این الان گلیم همین منطقه است. و چی بهش میگن؟ اسم خاصی نداره؟ طلا؟ نه پلاس. آره. خانم دیگه، خانومای همسایه و خانومای روستا هستن دیگه. بله. و هر کدوم ماشاءالله برای خودشون کدبانویی هستن. بله، اینا الان خانومایی که چند تاشون که کلان مشهد رفته بودن، زنیم گفتم اون مهاجرت معکوس رو که انجام دادن. آفرین. الان برگشتن اینجا. الان از یک ساعت پیش دوره قرآن داشتن، رفتن نماز میرن اینجا. بسیار عالی. گفتن خوش آمدی به شما بگند و ممنون. یعنی که اتفاق این افتاده که تو روستا شما کاری کردی که مهاجرت معکوس شده. چون دیگه به همت خوب مسئولین واقعا
برای روستا ما سنگ تمام گذاشته. الان امکانات روستا با شهرش فرق نمیکنه. آب و هواش هم تمیز و خوب و بسیار مرتب و برای من جالب بود خانم، دهیاری خانم بود. شما راضی هستین؟ تعارف نکنین ها. یعنی اگه یه آقایی بود مخالفت میکردین نه؟ خانم مشخصه هم کاری هستن، هم اخلاق خوب دارن، همین که ارتباط خوبی دارن با روستا خودش نشونه خوبیه. ما هر جا بهشون گفتیم تو مشارکت های زیادی به ما خیلی همکاری داشته بودن. دیروز هم اتفاقشون قرار به شما دیدن چند تا از خانم‌ها آمده بودن غذاهای نام درست کردن، ولی خب دیگه فردوس میشینن مجبور رفت. خب ما با خانم دهیار داریم کماکان تو روستا میچرخیم. بفهمید، خواهش میکنم. سلام. خسته نباشید. خوبید خانم؟ حال شما خوبه؟ سلامت باشید. چه جای قشنگیه. با صفاست. قدیمی مال بابام بوده. ولی من هر موقع که میام اینجا. نه بچه‌هاشون مشهدن، 2 تا دکتر دارن، خانم پرستار دارن. آفرین. بچه‌هاشون ماشاءالله همه کارمند خوب. آفرین. یاد آمدن اینجا. ما محرما میایم ایدا میایم اینجا 200 روز اینجا وامیستیم. بسیار عالی. کار بسیار خوبی میکنی. این از هر چی سرتون بیم با. آره حواسم هست. به این یک آشپزخونه نقلی زیبا و یادگاری بابا. قدمتی داره این خونه دیگه برای خودش. خب چی درست میکردیم؟ من یک ذره بلغور با برنج درست میکنم برای خودم. این بلغور و برنجه؟ آره. یعنی گندم و برنج. آره این بلغور رو تفت میدیم، بعد با برنج قاطی میکنم، پیاز داغم میکنم و درست میکنم. درست میشه. این یه ذره بادمجونه با گوشت. ببینیم بادمجون و گوشت و گوجه. آره. چجوری این درست میشه خانم؟ این من گوشتا رو میپزم، بعد بادمجونام سرخ میکنم با گوجه و پیاز و اینا رو همه قاطی. یعنی همه رو قاطی میکنیم؟ آره. بسیار عالی. بسیار عالی. دیگه همین. خدا سلامتی بده به شما. سلامت باشه. چی میخوای؟ این وقت غذا شده اومده. روز هم سرش نمیشه. اینجا مطبخ قدیمیشون بوده. جا نفتی و اینجا تنور و معمولا همیشه هم نور سیاه میشد. جلو نور وای نست. نه. این هم دودکشش بوده که اینم خود تنورش. گفت تو با جوجه مرغک هوشیار که ز پالوی من مرو به کنار، که گربه جوجه را دید و دم علم کرده، گوشه ها تیز پشت خم کرده، که تا چشم بر هم زنی بررد، تا گله چرخ دهی خوررد. جوجه گفت که مادرم ترسوست، تا گلوی که گربه از کمین برجست، گلوی جوجه را به دندون خست، که اگر داد کنی فریاد، گربه جوجه را پس نخواهد. به به. پس خونه قشنگه رو شما داری آقای؟ میگم از مالیات نترسم.
منزل شماست اینجا آقای؟ بله بله. بسیار عالی. از قدیم در روستا ساکن بودین دیگه؟ از روستا بودم، بعد که چشیدم استخدام رفتم بهداری بازنشسته شدیم آمدیم اینجا. آره. این درخت چیه؟ این درخت آلوچه باش میگم. نه آلوچه. آلوچه هم داره؟ بله داره. بسیار عالی بسیار عالی. بفرمایید. سلام. به به، آج خانم رو میشناسیم ما که بابا. آج خانم دوستمونه. خوبید انشالله؟ سلامتی انشالله؟ پس منزل اینجاست؟ بله. بسیار با صفا. بفرمایید. آجی اسمت چیه؟ اسماعیل سلیمی. آقای سلیمی. جان. سلیمی چند سالتونه؟ 104 سال. 104 سال. 103 سال بده امسال شده 4. ماشاءالله. ماشاءالله به سر زبطه. ماشاءالله. متولد 1302. حال حسابش بکنه. یعنی از زمان رضا شاه بینور رو دیدی؟ احمد شاه به خاطر میام یه مدل زنو کلاکی. احمد شاه قاجار. بله. همین مکیت نرم. خب یه خود از قدیم برای ما صحبت کن. بله. یه خود از اون قدیم گذشته ها برای ما صحبت کن. قدیم همه لیگه ما همه گسپندار بده، همه کامل دیشته، ماشین نبده، تلویزیون نبده، نه تلویزیون بده نه ماشین بده، نه برق بده، نه گاز بده، فقط آب قنات بوده. به قول خود ما چوپانی و گله‌داری گوسفنداری نپویدم کشاورزی. حالا ما از جلوتر رو از شهر و نگه خبر ندارم. همین روستای خود ما چونو بده. مردم با هم دیگه چجوری بودن؟ مردم خیلی خوب، برار خال چراغو حالی که چینی بینمدن. من مادرم از سرونده پسر خواهرم خالم نودی من بده یه هفته اونو من بده چراغو رو دسته به ما یه هفته ما مده. حالا خیلی حالا که اگر ماشین از دست راید بینی هر جاقا تموم یک سروم را آدم نمیکنه. بله. حالا آقای ماشین مردم یه خود نامهربون شدن. مسلمان ها ببینن حال زردم چه نارنج در میان بلگ زردم. شبا گریه کن و روزو بخندم که دشمن ها نبینه رنگ زردم. آفرین. بگین ادامه بدیم. دیگه نچینی چیز دیگه هم اصلا موسیقی مال این خطه بود. بله. این خطه زیاد موسیقی زیاد داشت و ادبیات غنی داشت. بله نخند که بعد فستوزمه هیچ که نمیگه اونا گله. خیلی خوب. وقتی که بعد فستوزمه هیچ که نمیگه اونا گله. وقتی که شیر از سفره همه میگه اونا گله ما. همه نگران میشن. بله. به. انشالله که خوش کنیم. به. سلام. سلام. خوبی ها چونه؟ حال شما خوبه؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. خسته نباشید. شما خسته نباشید. چه بوی خوبی میاد. این چیه؟ نه پیازداغ درست میکنم، هم کش درست میکنم. کشک یا کله جوش؟ نه کش. اول چیکار میکنی؟ اول
اولی کشکا رو میسابنه. الان میخوای بسابی؟ ها. خب اون ظرف رو بهش چی میگن ظرف؟ این لگم. تقار بهش میگن؟ ها تقاچه تقار. مخصوص همین کشتابیده. خود زبره آره برای کش تابیدنه. یعنی کشک و دیگه چی؟ آها سنگ ریختی آره؟ نه اینو کشکا یک وقت که مامانه جوزی سیاه میشه. سیاه میشه. قبلی که ما مثلا میسابیدن اونو سیاه. این باید انگار سابیده بشه که در واقع آب بشه مثل این کشکی که اینجا داریم. بعد قراره چه غذایی درست کنیم؟ ما میگیم کش مثلا قروت تو روستا میگن قروت. قروت آره قروت آره اشکال نداره قروت بهش میگن. بعد چه موادی استفاده میشه؟ کشک و شادانه و گردو. بعد از اون پودر سیر و نعناداغ پیاز داغ. ایناش دیگه تا میخواد یه جوش بزنه برش میداری. از جوش نمیاد دیگه اینو باز گرم میشه. ما میگیم بهش قروت گرم. آره چون این سردش مخوره. همون کاله جوشه. آره اینا تابستون که هوا گرمه اینو به صورت همینجوری سرد میخوره. سرد میخوره. اینجا توش میونجه میکنه. این خواهرته؟ نه یه هم ساده من. بیا خوبی؟ همسایه ما اومدن. همسایه زیبای ما اومدن. بفرمایید بریم اینجا. بیا. ای جان تمام خوشگلا جمع. بفرمایید. نه بابا عشق شمایی. نه ما انسان انشالله اینا اومدن ماشاءالله دوره قرآنمون برا بوده یعنی سال آره که دو نفر بیشتر نبودیم دوره قرآن داشتیم اونم که دوره قرآن داشتیم باز میامدین از ما عکس میگیریم. بله اونم میگیریم. خلاصه ایشون همسر آقای مسعودی هستن. داشتن یواشکی به هم دیگه یه چیزایی میگفتین ها. از جوونی‌ها داشتین صحبت میکردیم. حالا ما که شنیدیم ولی خب به نشیدن میزنیم. آره آره بعد حالا میریم مرحله بعد. کشک سابیدیم. حالا اینا پودر سیره میریزیم. پودر سیر. حالا اینا شادانه و گردو و کنجت میریزیم. شادانه و گردو و کنجت. بله. بعد دیگه داغش نمی‌کنی غذا سرد می‌خورن؟ نه داغ واسه. داغ کنی. خب اونجا چی داری خانم به ما نشون بده؟ اینجا روغن پیاز سرخ کردیم با نعنا. روغن گاو و زرد مثل حیوانی مثلا. روغن حیوانیه. بله پیاز داغ با نعنا داغ. این هم از این سماور قدیمی‌ها و ما دستم با صابون شسته دیگه اینو باز با دست. اصلا شما دستات با صابون هم نشسته باشی دستات پاک مادر من. چون که و ایشون هم دوست بنده هستن که افتخار دادن به اتفاق خانم دهیار. یکی از اتفاقای خوبی که تو این روستا داره میفته و دغدغه مردم ماست و تو جهان هم مطرحه این که مسئولیت رو بدیم به خانوم ها و مسئولیت اینجا دهیاری اینا خانوم ها بر خود دارن و بسیار مدیر و مدبر هستن. خب اینا خیلی فعالیت میکنه نسبت به اون آقان که کشک رو ریختیم این موادی که آماده کردیم ریختیم تو این پیاز داغ و نعنا داغ. بله. خب این الان باید قل بخوره تا حاضر بشه. نه قل میخوره چی یکم با یک قاشق سن هم میزنیم بعد میگن تا بخواد جوش بزنه باید بعد. رویش یک کف میکنه دیگه کم یک کم نزول. نه این تا آماده بشه الان ما میرسیم خدمتش. آماده کن بعد. باش. اوقات بخیر. خسته نباشی. سلامت باشی انشالله. بفهمی. خب اینجا کجاست الان خانم؟ اینجا خونه همین خانم که گفتم از مشهد برگشتن اینجا دارن زندگی. آها
از مشهد برگشتن. بچه‌هاشون مشهدن، خودشون اینجا چند وقت. سلام. سلام، خسته نباشید. حال شما خوبه؟ سلامت باشید. خوبی سلامتی ان شاء الله. بفرمایید. بفرمایید شما. بفرمایید. من راه رو بلد نیستم خانم. بفرمایید. مشهد زندگی می‌کردین قبلا؟ بله. تو حیاط بریم. چه حیاط قشنگی. خانم چی شد از مشهد برگشتین اینجا؟ دیگه آمدیم اینجا وقت مریم همین خب دیگه بچه همه اونجا یعنی. خودتون برگشتین اینجا؟ بله. روستا آب هواش بهتره؟ بله بهتره. روستا آب کشیدن، برق کشیدن، تلفن کشیدن، گاز کشیدن، دستشون در نکنه. آقای خانم زحمت خیلی کشیدن. بسیار عالی. دست شما هم در نکنه. خواهش میکنم. انار بر روی گوشت داغ خوبه، نمزد بازی میان با خوبه. برای خفت خواب مرد جاهل، زن سرخ و سفید چاق خوبه. یه بار دیگه بگو. انار بر روی گوشت داغ خوبه، زن سرخ و سفید چاق خوبه. برای خفت خواب مرد جاهل، زن سرخ و سفید چاق خوبه. انار وقتی آدم گوشت داغ مخورد صدر چیز میکنه. انار باشه بخوری خوبه، ولی بر خفت خواب زن سرخ و سفید چاق خوبه. خشک و خلیق ما چی کنی یک چی بخه. باش خانوم در قید حیات هم؟ خانوم بزون؟ بله؟ خانوم بزون در قید حیات هم؟ چلو دو سالم با او خانوم بده. اون خانوم اولیه رو بله دوستش داشتی؟ عشق عاشقی بود؟ بله رفتی تو باغا و همه کس را دوست دارم. هر کس که بی منی نگاه کنی ایشون نواسه من اخه ایشو من الان حساب کنه که 7 دختر عروس کرده انجا الان 68 نواسه و نبیره و نتیجه دارم. خدا حفظشون کنه انشالله. خدا دست شما درد میکنه. خدا حفظشون کنه انشالله. سالم بشه. به چوب نار چوپانی کنم من. بله. به توی باغ باغبانی کنم من. بگیرم بره بوری جلو را برای یار قربانی کنم من. باشه گفته؟ سلام. سلام علیکم. به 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 چقدر با صفا. همین خونه ها سفره داره دیگره؟ بله. این هم که درخت اناره و دیوارهای کاهگلی و خوبی خانم؟ حال شما خوبه؟ اینجا کجاست ما الان اومدیم؟ اینجا روستای نه. روستای نه. همش تو روستا بودید شما؟ نه ما از عید اومدیم. از عید. کجا تشریف دارین؟ مشهد. مشهد. بعد میایین روستا چجوریه؟ خوبه خیلی خوبه. بعد خود روستا چطوره؟ خوبه. خوبه. بله. سلام. سلام علیکم. به به. بوی روغن حیوانی میاد ها. این عکس کیه خانم؟ پدر مادر بابامه. یعنی پدر بزرگت میشن؟ پدر بزرگ. عکس زیباییه. خب اونجا چه اتفاقی داره میفته؟ اونجا خانم دارن غذا محلی درست میکنن. به به. سلام. خوبین خانم؟ بوی خوبی داره. حال شما خوبه؟ سلامت باشید. چه بویی هم راه انداخته. این غذا چیه این غذا؟ اوماچ.
اوماچ؟ اوماچ با آرد گندم و ادویه و این چیزا با هم سبزی میکنن. اینا معمولا بیشترش زمستون صبحا به عنوان صبحانه. سلام مخلصم. به عنوان صبحانه میکنن. بعد یه نوع آشه دیگه آره؟ آره یه نوع آشه. یعنی به عنوان حبوبات نداره. حبوبات و رشته نداره. جاش همین ادویه‌های خونگی که میریزن با آرد گندم. بسیار عالی. همسرتون این غذا رو دوست داره؟ دیگه اونا که خیلی دوست دارن، بچه‌ها دوست دارن. نه سر روستا نشستی بود گفت اتفاقا داریم اوماش درست میکنیم که من خیلی دوست دارم. بسیار عالی. دست شما در نکنه، خسته نباشین. خدا سلامتی بده به شما. اینجا منزل آقای شکفته است که اول روستا دیدیم و ما رو راهنمایی کردن. بسیار زیبا. این خونه قدیمیشو نگه داشته. این خیلی ارزشمنده. اینا درختاش که صاحب شد قشنگه. آقای شکفته اینو بهش میگن صفه بهش میگفتن آره؟ بله اینجا به عنوان تالار بهش میگفتن قدیم. تالار. بعد کاربردش چی بود؟ کاربردش برای که احتیاج به کولر و اینا داشت، مثلا تابستون سرده. آها تابستون خنک بود اینجا میشستن و نمیشه اینجا بشینی شب. آها من فکر میکنم مثلا سفره غذاشون هم اینجا پهن میکردن و خیلی تو طول تابستون اینجا شب میشینی اینجا انجام میشه و هیچ مشکلی برای مردم نیست. خیلی هم سرده و آدم شب سرما میخوره، نمیتونه اینجا بشون بمونه. جدا؟ بله. دیگه اون خونه‌های جدید اینا رو نداره. نه خیلی این جانوی نرم هم نداره توی. قدمت این خونه چقدره آیه؟ 100 سال هست. 100 سال؟ 90 یعنی یک قرن این 90 هست. یک قرن خونه است. بله. خدا خیرتون بده. سلام. گوشاشون سنگینه. خوبی؟ سلام میکنه سلام. ایشون خوبی؟ چی بکنم؟ خوبه که بیاره داخل نمیتونم دارم گوش دردش کن اردبی بخور اینو چه اینه چند سالشه خانم گفتی؟ 120 سال سنش. 120 سالشون. 120 سالشون. نه نمیتونم. حالا باهاشون درد میکنی. غذاشون هم بیشتر همین کشک و برنج چیزش کنن و پنیر آشپزیشون هم روی چراغ روی گاز دیگه نمیتونه. نگاه دارم اون دخترم بیده خواهد اون دختر برداره اونا قویلیم دخترم اینجا راده. اون تلویزیونه رو کمش میکنی؟ آبش بود آفایی آخواد اون که نه چی دختر و قدام هم بده نه از بفهمه خانه بفهمه درا اونا که بده من چه کنو رفته تکلیف دسته بسه زرار باخنو زرار باخنو بشون و همه گوش بیاری بر مشقه برشتا مگه برای بارانه مگه حاجی بیبی مهدوی حاجی بیبی چند سالشه گفتی؟ من هیچ کنه نرم حاجی آقا شون گمازه 120 این سرا از دقای سفتنده این سرا شد دقای نفتنده پیمرد خودم استرا من ببرن استرا مگر او حاکره من او تفتیده چه شده همه جا مگر همه جا خوبه اینجا خوبه خانه خوبه
قبل حسین کت قشنگشو زده ها. کت قشنگه رو پوشیدی ها. میریم حالا بهش میبینیم داره میاد مهمونی پیش ما. قبلا این سنفرشو نداشت، خیلی مثلا امکاناتو نداشت. این پارکی که مجموعه بازی خریدیم اینو کلا 100 میلیون همش خیرین و روستا داده. به هر حال مردم و مسئولین با در کنار هم منطقه رو بسازن. همکاری کردن، هم مسئولین واقعا ازشون تشکر میکنیم. خواهش میکنم. بفرمایید. بفرمایید. ما رسیدیم به همون جایی که داشتیم خمیر درست میکردیم. تنور کجا؟ خب الان ما داریم خمیرها رو در واقع چونه میکنیم، آماده میکنیم برای پخت نون. تو تنور سنتی میگو. تنور آتیشی. این که یکم زرد شده به خاطر که همون زعفرونی که داره دیگه، موادی که داشته. اینا شیرینی محلیه دیگه. آره. قطاب بینا میگن چی میگن؟ خب الان وقت نون پختنه. به که استادانه درون نوری. بیا راحت بین. این در واقع نون کم نازکتره، درسته؟ مثل بربری چیز نیست. آها نسودیم. این ظرفه رو اولش یه 2 تا روش میزنیم که قشنگ بچسب و خیال راحت. نون زرد خوشگلی هم شد. قسمتی از نونم با این تنورهای گازی زده میشه که در واقع وقتی مهمون دارن نون میخوان زیاد بپزن، تنور احتیاج دارن که اینا تنورهای گازی در واقع کمک میکنن. خب میبینم که نونم میزنی. آفرین. توی این تنور کمکی زغالی. بفرمایید. خوبه خود اونجا ماده. باریکالله باریکالله باریکالله. شما خسته نباشین. خواهش میکنم. شیر دوشیدین و ماستش کردین آره؟ یعنی شد الان ماست شده دیگه آره؟ ازش کرم میگیری؟ بله تلون بزنن کرم. اینو پردان پس بده ما تلون زنن کرمش بده. بعد ما مگن دق اونو کیسه میزن شیرا.
سلام. علیکم السلام. خسته نباشین. سلامت باشید. شما خسته نباشید. الان ما خوش آمدید. خواهش میکنم. شما از این نونا پختید؟ ولی یک دو دانه بود. ها قدیمو میگم. ها قدیم میشه نون با تنی با تنور آتشی. والا دیگه جوون شدیم دیگه. جوونی. مشهد گناباد خارزنده دنم کاخ دختر برارومه مصابی نواسیومه بجسکو نواسیومه زنم از فردوسی خودم بچه سروندم با جناغم از سقله دخترم در سرایونه. خلاصه تمام خراسان رو داریم. بله. دامداری میکردیم. بله. الان دام داریم؟ نه من حالا دو سه گوسفند پلواری دارم. من گوشت ماهی نه مکارانیا نه سود نه شولزد نه سالنوی نه کالبرز چه من به جانم نرسید. نه از اینو نه که مثلا محفل آمدن میوه اگر ولی بجاش از این روغن زردا خوردی. روغن زرد که 5-6 سال شد نمیدیده چینی فقط گوسفند سر مبرم همو پی و جنبش همه کنم ما روغن خوراک کن روغن گوسفند و قلوب. بله. تخم مرغ ملی هست، ماست هست، نوح هست، پنیر هست، گردو هست، هر چه که لازم داره در نوکری حاضرم. گوشتم دارم، نه بچه نه زودپزم هست، هر نیم ساعت گوشت مرغ و زودپز له میشه. سلامت باشید. برنج هم خسارتن دست شما درد نکنه. قابل شما نیست ولی خوب ما داره که خدمت دوستان از شما هیچ فرق نمی‌کنه. سلامت باشید. خب اینم از غذایی که اونجا درست داشتن میکردن. قروتی؟ بله قروتی. شما مگه کاش ما مگه قروتی. آره خب بفرمایید. نه که سر اینو انا داخل هیچ چنین بیت بوس. آره خب نمیخواد.